و درود خداوند بر خانه یکایک شما. منظر اطراف برمان دیدم. امیدوار هستم که یکایک شما صحت سلامت سربلند و خانواد هم باشین. هموطنای عزیزم، من اگر خیلمونه سوستر است. وطنداری و وطنسازی یعنی چیست؟ چی است اصلا وطنداری یا که وطنسازی؟ امام علی رحمان درباره لباس یگانه قانون قبول کرد تا که مردم یعنی از یکدیگر باید جدا نباشه زندگیشون. از یک طرف نادرست میگوی و از طرف دیگر میگوی درست، یعنی لباس پوشی مکتبی دارد. اگر طرف درست می بود که مثال گیریم این لباس حکومت خودش تامین میکرد مثل پیشتره اون لباس مکتبی، و از طرف دیگر نادرستیشی است که یعنی این خاص برای خاطر بیزنسی همون آیله همین کار انجام دادن تا که کار کنه. ببینید دوستای عزیز، ما تنها با گفت که امام علی اگر نگاه کنیم در باید کودکا را یخل کنیم ده، یعنی کودکا باید یخل باشه. اصلا وطنداری و وطنسازی این نیست که یک کودک یخل لباس پوشونی برای طرف وطن همش 100% شد. یعنی خیلی چی در اصل در دولت‌های اروپایی من بسیار می‌گردم، از این دولت به اون دولت، از این دولت به این دولت، در تمام جا میره، در بعض قشلاق‌ها در میدروی، حتی که همون خانه اگر رقم نداشته باشه دیگر گویم که فراموش میکنی، یعنی که نمیابی کدام خانه است، تنها با همون رقم میابی خانه را که همین خانه است. همه خیلی با یک دیگر مانندی دارن، هم خیلی ستیل و دیزاین یک خیلی هست که باور کنید. یعنی خودی حکومت قرار قبول میکنه یک پسیالکه یا قشلاق یک رایون ساخته میشود، یعنی چی خیلی ساخته میشود باید همه یک خیلی باشه، یعنی انسان ها زویست با یک دیگر پیدا نکنن، رشک پیدا نکنن. واقعا این از یک طرف هست این چیز که باید خیلی سازی که همون انسان ها با یک دیگریش بگیم که رشک پیدا نکنن، یعنی او روین حیاتشون بگیم که یک خیل بتوه، یک خیل بتوه. اگر من در حکومت باشم یعنی همون خادم خلق همین را طلب میکنه، همون خانه ها هم بگیم دیزاین ها و ساختش چیز پروگرام های خصوص میشوه و قشلاق ها دیگر جاها اون پچتی یک خیل میشوه دیزاینش. خیلی در همون مسلمانی هم میگن که در همین مسلمانی ما میگن که مثال اگر بسیار همون حشمتی تو بالا شده رفته باشه نباید دیواری تا از دیوار همسایت یک وجب بالا باشه، یعنی که مکسیموم تا یک وجب اجازت میده. این چیزا خیلی مسلمانی. اما بیا نگاه کنیم خانه رستم، خانه دپوتات، خانه فرزندای دپوتات و غیره ها در قشلاق، یعنی یک دونه دو اتاج سه اتاج خانه، دیگر خانه ها بگیم که میده میده، بعضی ها کم بغل، بعضی ها شرایط ندارد. یعنی این واقعا هم بگیم که از یک طرف گند نادرست است.
بعد کنشنا مردم با یکدیگر زاویس پیدا میشوه، رشک پیدا میشوه، بعد کروپسیا زیاد میشوه. این هم باعث کروپسیا میشوه. یک از دیگه جامو چلیکش چسبید که سراز دزدی و کروپسیا دا دست میزنه. سبب چی است؟ سبب اینا میخواه هم خیلی خونه با حشمت سوزه. اینا میخواه بگیم هم خیلی مال حشمت دار کنه. یعنی که خودی ما هم در این سیستم در کروپسیا یاردم میتیم. یعنی حکومت هم یاردم میته. برای چی؟ برای که بسوز چی خیلی میتونی. یعنی بسوز چند قدر میتونی. خواهی 10 اتاج که خواهی 5 اتاج که بسوز داشته باشی. یعنی این اشتباهی گندن و درست است. حتی که پرستای آدم با کروپسیا تلقت میکنه. میبینی در بر یک خونه دیوانسه، خونه خطه میبینی کجلسه مثلا تا میفورد هم خیلی خونه کنی. بعد لوبای جادت دزدی میکنی، کار میکنی، مردی کاری میکنی، وظیفت رسید دزدی میکنی. خلاص از زمین استفاده میبری تا که تام خونه به حشمت سازی. اگر همین چیز یعنی پروژه میشید، پروژه میبود، شاید که همین چیزا یعنی چشم کروپسیا را کم میکرد، چشم کروپسیا را پایان میکرد. برای چی؟ برای که هم خیلی خونه داره. یعنی که یک استیل از خونهشون یک همو 2 اتاج است و همه در 2 اتاج اجازت است. پاسیولکا 2 اتاج میشوه، قشلاق ده مثال 2 اتاج میشوه. اونجا بگیم که 1 اتاج اجازت نیست. مثال هست قشلاقایی که 1 اتاج میشوه. هر یک خونه ها باید همون تنگ آغزگت رایه، هر یک همون خونه ها باید همون پاسیولکا ها، قشلاق ها باید کوادرات معین داشته باشه. یعنی از همین کوادرات تا نیم کوادرات هم زیاد ساخته نمیتونی. شخصا اروپا مثلا از یک قشلاق گذاشتم درونش، من یگان خونه را ندیدم که این خونه از این خونه فرق یا کوادراتش زیاد باشه. یعنی یه خیلی است. همه خونه انتا کوچه قطعی گذاشته است، یک استاندارد است ده خونه. همه 2 اتاج خونه حولی 2 اتاج بگیم که استانداردشون یک خیلی است. یعنی اینجا افضلیت داده نمیشه با کدومی که تو 4 اتاج بساز، تو 2 اتاج بساز، تو 3 اتاج بساز، تو 500 کوادرات که خونه تا، تو 400 کوادرات که خونه تا. یعنی این افضلیت یا که این اجازت با انسانو داده نمیشه. برای همه هم انسان ها کم ترک از کروپسیا میتونن. میگه چیکار میکنم؟ خونه همون قدر خونه داره، همون قدر در داره میرسه، همش سوزه 100%. بگیم همه یک خیل است. هیچ که بالا و پایان نمیتوه. یعنی که اینجا چی خیل است؟ ببینید کم بغل بای نمیشوه. اگر که ما استاندارد بخپیم، مثال یک خاندان است، بله همی 80 یا که 100 کوادرات اجازت داره. مثال پایان و بالا 4 تا کامناتا، 3 تا کامناتا بگیم که اجازت هم پروژه قشلاق همش یک خیل باشه. در اون قشلاق بای کم بغل در نظر نمیرسه. یعنی همه خودشه یک خیل احساس میکنه، بایم و کم بغلم. یعنی دارنده هم و نادارم بگیم که احساس خودشه میکنه. البته ما میسازیم مثال پاسیولکا یا که قشلاقی که درکاری، جای درکاری مثال جای کوادراتش اجازت میشه 500 کوادرات یا 400 کوادرات. کدامی که سومی کلان داره، گفتم که من پیشم که مثال هست چیزی که یعنی نیابخدی یعنی در انسان همون چیز هر روزه لازم است. باید او چیز همه وقت استاندارد چیش پایان باشه. هست چیزی که بعضی انسان‌ها پول دارن میخوان راسکوش کنن، مثال میوان بیزنس میکنن، شرط نیست دزدی کنن، هر راه مثال میوان حق حلال میوان و دا میخواد راسکوش کنه. برای او منطقه جدا میشود. بگی 500 کوادراتی راسکوش اجازت است. و این چیزایی هست که پیش راه کروپسیا و دزدی و غیره چیزها را گرفتن است. امروز ما میبینیم که در تمام مثال گیریم حتی که یک گای عادی که در راه میسته همه قدر در کروپسیا غوطیدگی است که قپیدگی ماشینش باید پول بگیره از او. کدام ماشین را من کرد
باید از او پول بگیره. ببینید یک انسان ماشین قیمت داره، آتش فلان جدا است، او را مان میکنن، یکی ببینه نماز میبخش آتش سلام بگو تمام تو بذار بره. یک انسانی کمبغل است میخواد روزمره بگذرونه و او را بگیم پروش های دستش میگیرن، او را زندگیش های دستش میگیرن و فکر نمیکنن او زیر همین چیزی که ما کرده استودیم اویله یک انسان در ضرر است. با امیدی من نفسی من خدم مثال ها ما اویله یک کسا زندگیش ویران کرده استودم، او روزمره کار میکنه. ما وطن مونه وضعیت و حادثه ش میدونیم که ما کدام درجه است وطنی ما. یعنی که همین قدر همین گیای ما در اومده رفتگی است در پولگیری. مثال خدورامتی که مرا نزاشتو پروش گرفتن، نزاشتو 5000 سومون طلب کردن برای دادن پروش. من گفتم که بیست، اما آدم ما گفتم او را سیمیاشه، اویلشه، خونشه، درشه، همه فامیلیا نوم همه شو جمع میدونم کی است و دنیاشه. ما گرفتم، من بازم پفتور نه پیغام میتم همو پرور ما ای دستی تو میگیرم، لیچ نه ای دستی تو میگیرم. و امروز بگیم که باز هم یک نزدیکی ما را باز هم پروش گرفته است. یعنی سیتواسیا چی خیلی است حالت گای ماشین من کدگی یک کسا با مطابق قانون دیم ماشین تو او را ما چی کردن من کردن ده حق نداره. فقط سوسیال پست یعنی پستای برآمد شهر درآمد و غیره جایها و حق دارن چندین ماشین من کنن. گایی که در داخل شهر کنترل شهر است، اگر تو نروشد نکنی یگون چیرا یعنی یک ماشین ترتیب داده باشه حق دی ماشین من کردن حق ندارن. یعنی اونا هم میخوان خونه به حشمت سازن برای همو و او بگیم که این کاردا دست میزنن. و میگم که راستش در رسیدم کلاش اگر دو نگاه کرد که ما ای برش گذشته استم دوبینکه را برداشت که ما من کنم. ما میگه نفهمیدم مرا من کرد و چیکو کرد یا دستش پروستا برداشت. خلاص ای خفاش سر میکنن میروان ماشینی گراژدانسکی یگان زنگ یگان چیزی نداره که بگیم که او جوابگو با همون راه یا که دیگر چیز باشه. یعنی پروستا یک ماشینی گراژدانسکی قطعی کار میکنه. یعنی این چیزایی هست که امام علی رحمان با کروپسیا بگیم که اجازه میده. بعد از اون میبروید دوا از بدن کروپسیا میکنن تاجیکستان. وقتی که ببینین هموطنای عزیزی که در ساحه همی پلیس کار میکنین و غیره کار میکنین، یعنی هر یک هموطن شما است مثل شما، او هم از پای زندگیش میبروید یک سوم نیم سوم پیدا کنه. در حالت امروز شما زندگی او را شکست داده استادید، یعنی دیگر او نمیتونه یگان کار کنه. این خیلی حیات هزار تا زندگی را شما شکست میتین روزانه. و استفکتون 20 سومون بده است، یعنی که من کدین باید 20 سومون در دست شما بده. آیا شما فکر میکنید که خانه چندین آدم شما ویران میکنین؟ یعنی چندین انسان شما در کدام سیتواسیا در کدام استرس میارین و فردا اگر همین یک تغییرات دولتی شوه یعنی ایواز شوه شما تیار هستین پول همین مردم برای برگردونده دادن؟ اون کاری که عزت همون کردین و برآمد عزت همون پولوشا گردوندم خلاص کرد. همین کار فردا در حق شما میشوه و هر یک پستوی که کار کردگین مردم شما را میشناسه چه خیلی ظلم کردگین و میبروریم و مردم هم میگیم که مرحمت از کدام چیزی که گرفتگی است ناقانونی، یعنی ناقانونی گرفتگی هستی. بله خیانت که اگون خطاگی کردگی از قانون ویران کرد جریمه کردی برد سپوری دولت ده اوش ده هیچ که کار نداره کردی حلال کار کردی. نیکی آن چیزی که تو کردی از قانون بیرن پروستا پول گرفتی. فردا اینا میبروین و طلب میکنن حقی نمیارن. همون مبلغای دزدی شما را ما حساب میکنیم با اونم مطابق اونم زندان تون میکنیم. اگر شما برگردونده دادن نتونین مبلغ برای بگیم که این مردم
ایرام رشدش بگیرین پیش از همین کارو را کردن. یعنی که این رشد را شما باید بگیم که 100% گرفتگی داشته باشه در زندگی در حیاتتون، چون که فردا این چیزا همشون دنیا به دروازه نیست، ملت به صاحب نیست، ملت برای خودش صاحب است و روز و فرصت وقت ساعت میرسه از شما بگیم که به سر بلند این ملت پرسان میشه و سلام علیکم گفته میگه که اکای عزیز یا محترم کارمند یک زمان گایی یا پلیس فلان فلان پولا تا از من گرفتی نیزش تو، یعنی او را باید تو برگردونی. نمیدونم با کدام طریق خونت هم میفروشی، درت هم میفروشی، ماشینت هم میفروشی، میرای کار میکنی، هر کاری که میکنی گویم که او را باید تو با سر بلند برگردونده با صاحبش بدی. اگر که دادن نتونستی یعنی که خودت جواب میشه. خلاص این بود پیغام ما با پلیس و با دیگر کسا و بگیم که آینده ساختن خونه و در یعنی که باید فرقیت کنه. یعنی ما همینجا یک کار دارم خدا نگهبان تو، فکر نظراتون رو نویسید.